کردم زونی پهلوانی کردم خواب پهلوانی کردم روز 7 8 تا میزدم یک دفعه که غلط دیدم دیگه بس کردم خب افتادم یک دفعه زمین خوردم یک دفعه غلط دیدم پهلوانی بسیار خوب چیز است پیغمبر خدا ابوجهل کشتی گرفته بود ابوجهل گرفته که کلوش که بود آسمان بکه 300 گم شد بعد اومده دم زمین زد که 360 بندش میده میده شد خدا را شکر راضی هستیم از این پهلوانی دیگه بخیر دیگه در اینجا هم امیدوار هستیم که دیگه برنده میدان شویم دیگه انشاءالله پول هر چی که بوده هست ولی زن بگیریم که میگم بچه کنه بچه پهلوان بره ولی پول هست خودم خلاص شدم دو مسابقه را یک جایی در مدت خیلی زمان کوتاه برنده شدن دقیقا اینا مسابقه شان 73 کیلو وزن بودن دیگه اینا مسابقه شان بسیار نزدیک با هم گرفتیم و خوشبختانه فاینال در وزن 73 دیگه قهرمانی این مسابقه امروز شد. وطن‌دارای ما که امروزشان صحبت کردم میگفتن که شنده مقام اول از آن خود میکنن. شما چی نظر دارید؟ اگه خدا بخواد تیم ملی مسابقه بردم 76 تا اول ورد نرودم ده. اول مدالیت شدم ان شاء الله. تیم ملی کا ولگستان اون دن مغول بزمین شاید تاجکستان حتما خوب علاقه دارین به پهلوانی علاقه ما برادر 13 سال به این طرف شوق و ذوق پهلوانی است این طور شوق که در پهلوانی دارم در هیچ چیز ندارم سلام به کدوش وقت زانی وقت ما مونه روی در بستگی مانو کنیم به نام و یاد خدا و وطن‌دارای خوب و نازنین وقت شما بخیر امیدوار هستم که جور و صحتمند و سرحال باشید شما را به یکی دیگر از گزارشات ما خوش آمدید میگم با وطن‌دار عزیز قسم که تماشا میکنید ما در سینای استادیوم یکی از کهن‌ترین استادیوم‌های ولایت بلخ تشریف آوردیم و امروز مسابقه پهلوانی در میان 14 ولسوالی ولایت بلخ توسط ریاست المپیک ولایت بلخ برگزار شده و ما هم آمدیم امروز اینجا یک گزارش همه تا ورزشی بر شما عزیزان آماده بسازیم و ببینیم امروز در بین 14 ولسوالی کدام ولسوالی مقام اول از آن خود میکنه صحبت‌ها را من هم میخوایم زیادتر صحبت کنم و ادامه بده میریم صحبت‌های کلی و عمومی را همراه با مسئولین این مسابقه و همچنان ورزشکارانی که امروز از 14 ولسوالی تشریف آوردن و در مقابل همدیگر مسابقه اجرا میکنن و یکی در بین اینا پیروز میشن امروزشان صحبت میداشته باشیم و همراه وطن‌دارای عزیز ما که به خاطر تماشای این مسابقه در سینای استادیوم شهر مزار شریف تشریف آوردن خب وطن‌دارای خوب و نازنین هر قسمی که در شروع برنامه همچنان بر شما گفتم که قرار است با وطن‌دارای ما صحبت داشته باشیم و فعلا در کنار حاجی صاحب هستم که یکی از وطن‌دارای ما آمدن به خاطر تماشای بازی پهلوانی مسابقات اولا سلام علیکم حاجی علیکم سلام خوب هستین ان شاء الله آرام باشید خدا اول جانجوری و آرامی را در تمام 34 ولایت افغانستان بده باز طالبای کرام دیگه خدا شما اونا رو موفق کنه شما سلامت باشه آیسا با اولا یک بار معرفی شویم همراهتان کی هستین ما از کجا آمدید من محمد نبی هستم از ولسوالی کشینده هستم مرکز کوبروک هستم برادر ولایت با مزار شریف است ما آمدم به سیل پهلوانی بسیار خوب بسیار خوب حتما خوب علاقه دارین به پهلوانی علاقه ما برادر 13 سال به این طرف شوق و ذوق پهلوانی است این طور شوقی که در پهلوانی دارم در هیچ چیز ندارم پهلوانی بسیار خوب چیز است پیغمبر خدا ابوجهل کشتی گرفته بود ابوجهل گرفته که کلوش که بود آسمان بکه 300 گم شد بعد اومده دم زمین زد که 360 بندش میده میده شد بسیار ما از همون بعد که از همون پیغمبر خدا که کشتی گرفته کافرها را که زده از همون بعد دم شوق و علاقه پهلوانی است در جوانی حتما پهلوانی کردم در جوانی پهلوانی کردم خواب پهلوانی کردم روزی 7 8 تا میزدم
یک دفعه که غلط دادم دیگه باز کردم. خب افتادم یک دفعه زمین خوردم. یک دفعه غلط دادم. خب بسیار خوب والا. حالا امروز چطور است مسابقات؟ امروز هم خوب کشتیگیری است، خوب پهلوانی است. عین ما از اکتبر عین چند ساعته را تا به اینجا آمدیم. بسیار خوب نظم هم است، خوب کشتیگیری هم است. نمیبینه که سایل است ایکو. سایل است دیگه بله. قدی امروز عمری ما هیچ حساب نشد. اینطور شوق گرفت. شوق علاقه دیگه زیاد با شما که مسابقات دادیم بی خوش دارم. بی خوش ما از این کده تبخوشی از این کده شوق دیگه نیست. حال کدام ولسوالی خوبتر پیش رفتن مسابقات کی به نظر تان اول میشه؟ اولی بری فعلا که ولسوالی کشنده مرکز اکتبرگ اول است. از طرف خودتان میگین دیگه؟ نه این وقت سو بگم سه نفر اول همیشه نخت است. آها. سه نفر اول نخت است. بزرگ خدا شاید امو چیله بگیره، میداله بگیره. مدال اول از آن خود شاید امید دیگه. داریم که بگیره. خیلی شما احتمالتان بایی است که ولسوالی کشنده اول میشه، درست است؟ باز مولا خدای پایده معلوم دیگه. ولی نظر به مسابقات که فعلا داده؟ ولی بری فعلا که سه نفر اول داریم که سه نفر زده این همی تو کمره بسته کده مدال بگیریم افتاد ششتی از توکل شما بخدا. انشالله با امید خدا کس که لیاقت شا داره بگیرم. از جوانی خود بگوین که چی شاد چه قسم شما در زمین خورده این آجیسه قصه کرین با ما و وطندارا غرور کردیم غروری کردیم غرور هر کسی که غرور میکنه یک دفعه میغل کرد بله. هر کسی که غرور کرد یک دفعه حتم میغل کرد سن چند سالگی بود آجیسه؟ شاید اون 18 یا 20 میخوام همون وقتا با شما پهلوانی میکردیم ای همه ای عبدال شروع کردم تا یک 22 را 22 را این ما این همه 5 سال پشتی گرفتم یک دفعه که غلطیم دیگه باز کنم دو وقتا یک آدم که یک دفعه میغلطید با دیگه نمیگرفت ننگ میکرد این اولی برای این دست که غلطید دیگه دست باز میگرد این تیزه پا هست حاجی صاحب شما هم تسلیم نمیشدین میشه امروز کلان یک پهلوان در سطح افغانستان و جهان میشدین خب یک شد دیگه اگر یه ویز این کام نداشتی مرا میزد بله. خدا گریس ها غرور کدوم غرور کدوم غرور کدوم اگه نه ویج این کام نداشت که مرا زمین ده میخوام غرور کدوم غرور که کرد خدای پاک میزن اگه بله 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 سب راست می بایسه باز اولادا که شوق و پلوانی داره امروز تنها آمدین کد کی آمدین از کشنده ما شکر همیجا خیلی بچه همه همه که کاکا و کاکا بچه ها خیلی نفر آوردیم این بچه های ما یک دوتش متروان است یکش در ایران است سی بچه دارم نیست بچه هم پلوانی نمیکنن نمیکنن خیلی علاقه شما را شوق تانه پیش نبردن نه داره مرا تباه کده این حالی گشته ما جوان نمیشم شکر پول هرچی که بوده هست ولی زن بگیرم که میگم بچه کنه بچه پلوان بره ولی پول هست خودم خلاص شده ای آجی صاحب خب خیر آجی صاحب شما سلامت باشین بازم مسابقه را ببینین یکان تا اسپانسر شوین بشه خودتان هر کدامش که میفهمید که خوب است اون اسپانسر همون را اشاره تولا بالا بالا کشته ما این همی از پیش هم خواهی ایتو گفار نبود این سال سه سال میشه که این همی بچه را تشویق کردشتم که خلاص کوشش کنیم که پلوان شاییم که یک جا برسیم که همه پلوانی بسیار یک صفتی خوب داره یک کشتی یک چیزی پاک و صاف است کشتی برادر این همی جا ثواب داره این سه سال میشه که ما فقط این بچه ها همه تمام جایی که برای قدسان هست بسیار خوب ولی مرا خود امینان میمان که بابا باشی تو که نری خلاص یک همطوری که بابا سال قطعی بابا باشه ما از بچه ها تیر شده نمیتونم میایم قطعینا از هر روز پلوسوالی هر اولاد قدسان میرم قدسان میرین برشان روحیه میتین فقط تشویق میکنم اینا رو تشویق میکنم که کوشش کنین که یک مقام برسین وقتی که کشتی میگیرین پروای پدرتون هم نکنین کشتی که گرفتین فقط هم زور خود دی زور تشویق خود هم میکنم والا این ایمان همه قلر دیگه دیگه چی ایمان راست میگی راست میگی دو میدان کشتی که رفتن دیگه مهم نیست که طرف مقابل کی هست تو فقط زور تمزن خود برندکو برندکو ما در میدان گپ دیم این باز یک سبکی میشه بله ما در رو باشگاه و در یک مسجد و در یک بازار که گیر کنم اینا رو تشویق میکنم لیکن در میدان سنگین میشینم به اون خاطر هایی سب دیدیم که دور هستین از میدان بیشی طرف سنگین میشینم اینجا بازون با چکچکو های او این چی بنا داره خوب نیست بله. شما سلامت باشین آقای سب تشکر بسیار زد از صحبت هایتان از قصه های شیدیم خدا نگوان بود سلامت باشین با وطندار های ما کدام گفتنی داشته باشین وطندار شما رو والا چی یک برادری ماست خدای پاک اینا رو هم انجمنج کنه تخت و بخت رو برقرار کنه خدای پاک اینا موفق کنه پروردگار در یک جانی جوی رومری دراز ریسک روزیش فرایمان از خونی که بره پروردگار با همه همه یک نصیب قبول کنه همه مسلمان ها بازخوستن دهیر که بیخیر
سلامت باشید. تشکر بسیار. شما رو منظور باشید. تشکر. سلامت باشید. سبحان پلوان، مولا پلوان، کارلیتشون مولا پلوانی که میتونه 13 شده پر به شهر ایران، یعنی تو اولایت مازندران بهترین حریف عمومی خود شکست داد. 13 شده پر که مدلی تاره به افغانستان مازندر شریف اول رو برای ملیت غیرش تقدیم کرد. همین آدم مولا پلوان با کمرمون رو بگی که بیتاره آنوی خود شکست داده اونجا یه ضربه من مفتا میدم. بله جانم هستی که وارد میدان که شده بود مهدا پلوان من گفتم با یه ریکورد باید زدن قانون صاحب حمیدیلا با کمربند سفید حیات الله پلوان با کمربند آبی آیت الله با کمربند آبی شروع میکنی تو پلوانی نازنین جانم از حفیظ الله پلوان با کمربند سفید مردگش که بود؟ رئیس کورش هسته؟ رئیس جلی سازیل رئیس که تشکر بگیم رئیس جلی رئیس کورش رادی برف باستان کار حمیدالله پلوان با کمربند سفید آیت الله پلوان با کمربند حبی آمده شدید بعد از اینا یه ضربه که ببینیم این دوتا چی کار میکنن الان دیگه اینجاست که هر دوش میچرخه و باید حفیظ رو خود سری پا کنه این همه تو سر سلامه بله بله مردم احمد پلوان سروم شد این دو تا سر اولی میزنه که الان ببینید کدام این دو نفر پلوان برنده میشه کپیتان ده فینال لنزی که یا نه؟ شما چند تا؟ چند تا مونده؟ سه تا؟ اول شما تا نگیرم اون دو تا نگیرم ولی یاد دیگه وارد خوب وطنداره خوب نازنین قسمی که چند لحظه قبل هم در تصویر دیدین بیادر ما مسابقه دادن همه تو خسته و سلام هستن همه تو خسته و سلام هستن بیننده دیگه ما هم خواستم بیایم ممنونشون یک صحبت کنم اگه بالا سلام علیکم سلام علیکم خوب هستید چی حال دارین انشالله بخیر هستید تشکر همه تو خسته و سلام چطور بود مسابقه خیلی عالی بود لذت بود عالی بود چقدر راضی هستی بسیار راضی هستم دیگه یعنی بسیار خوشحال شدم داورا و اینا نظراتشون قابل قدر بود صحیح میگفتن به نظرتان از کدام ولسوالی اومدین از ولسوالی کشنده از ولسوالی کشنده هستن بسیار خوب پیشتر هم چندی از وطندارای ما که امروزشان صحبت کردم میگفتن کشنده مقام اول از آن خود میکنن انشالله. شما چی نظر دارید اگه خدا بخواد ان شاء الله بخیر انشالله. شما سلامت باشین خسته نباشید زیادتر وقت شما رو میگیرم موفق باشید تشکر خیلی خوب هستین ان شاء الله سلامت بخیر هستین چی حال دارین یک بار معرفی شین ما رستم پلوان هستم و رسوالی کشنده رستم جان تا امروز تا هنوز پلوانی کردی مسابقه بله دادی بله مسابقه دادیم دمی میدان دادی؟ در این میدان فعلا نداریم فعلا نمیخ... نشده بله میخوایم مبارزه بتیم اینجا خدا بله قبلنا پلوانی مسابقه دادیم بله چطور بودم مسابقات قبلی؟ خوب بودک بعد نبودک خدا را شکر راضی هستیم از این پلوانی آه دیگه بخیر دیگه در اینجا امیدوار هستیم که دیگه برنده میدان شوین دیگه انشالله با امید خدا که میشین ما هم دعا میکنیم به اینکه شما نگفتین از کدام ولسوالی آمدید از ولسوالی کشنده هستم شما هم از کشنده هستین بسیار خوب پس نام خودم و پهلوانای کشنده آمدن امروز دیگه اینجا با امید موفقیت ولسوالی و شما عزیزان که واقعا زحمت میکشین و امروز ببینیم که برنده کیست انشالله شما سلامت باشین تشکر از شما جانم هستی پلوان عزیز ای مرد بچه ها خوشمند روی توشکه اینا کنن به کلی عقب نشینی کن یه ضربه آیت الله پلوان که وقتی مطیش شد بگه
زیرا بزنیم فازن از نمیر کس نمیره. خیلی پهلوان ریش کس؟ تعریفی او هست؟ قانیس الحمید الله آیت الله پهلوان که هنوز مقابل هم مقابله می کنن. آخی آتلا بخور جمع کنه بلنشه این رو بتو آتلا پنه بخور باز کنه شور میشه دوباره شوانزن پلوان با کمرمند سفید جاوید پلوان با کمرمند آبی خور آماده کنه نفره بعدی خواهش مندیم از نفره گیرزونه چرا این ندیل بانگی پلوان کاری خونه کنه اون رشن خرش کنه یه ضربه که الان میتونی تشکر شانزای پلوان با کمربند سفید جاوید پلوان با کمربند آبی خواتندارای نازنین فعلا هم همچنان یکی از ورزشکارای موفق خلک نام خدا میگن که دو مسابقه را در دو دقیقه برنده شدن درست است سلام علیکم خوب است این ساز من چی حال داره شکر یک بار معرفی شیم نامتان این نام مولانداری اوزوالی شورتفه از ولسوالی شورتفه اوزوالی شورتفه بسیار خوب مربی صاحب شما بگین اینا مسابقهشان چگونه بود الحمدلله اینا کس اسمشان مولان است پدرشان نمیفهمم از ولسوالی شورتفه است وزنش وزن 73 کیلو هست فعلا قهرمان وزن 73 کیلوی ولایت بلخ شناخته شدن و یک کسی منتخب در از ولایت بلخ تیم ملی که در کابل یا که مسابقهش در بغلان گرفته میشن اشتراک میکنن بسیار خوب و اینا قسمی که گفتن دو مسابقه را یک جایی در مدت خیلی دقیق. زمان کوتاه برنده شدن دقیقا اینا مسابقهشان 73 کیلو وزن بودن دیگه اینا مسابقهشان بسیار نزدیک با هم گرفتیم و خوشبختانه فاینال در جناب در وزن 73 دیگه قهرمان این مسابقه امروز شد مبارک شان باشه خیلی خیلی مبارک سلامت باشه انشاءالله شما را به قله های موفقیت برسانیم بخیر بله شما هر گفتنی که دارین شما سلامت باشه هر گفتنی که دارین به وطندارای ما و کسایی که شما را تماشا میکنن به هر زبانی که لهجه که میتونین صحبت کنین السلام علیکم من مولانا مرده اوسواری شورده ولایت بختن مولیان هر کم من تشویق بطر الله دن قسم من تشویق دن ایشالله من مسابقه تیم ملیگه مسابقه بردم 73 اول بردم رو بردم ده اول مدالیت اشتم ایشالله تیم ملی کابله گستم اون دن اول بردم ایشالله تاجیکستان یه هر دو بطر گستم زنده شکر ایچون افغانستان افتخار لذه ایشالله بذار آده شما سلامت باشید تشکر بسید تشکر سلامت معرفی شیم نامتان اسم سید مصطفی سادات مسئول برگزاری مسابقات جیدو در ولایت بلخ و همچنان معاون فدراسیون نسیم افتخار بسیار خوب سادات صاحب چطور شما ارزیابی میکنید مسابقات به نظر شما این مسابقات چقدر میتونه که روحی ورزشکارا و پهلوانای ما را بالا ببره ما تقریبا دو ماه میشه به خاطر برگزاری مسابقات منتخب خود با جمع جوانان از تمام ولسوالی‌ها همکاری کردیم که این موفقیت را به دست آوردیم تا اجازه را از نمایندگی تربیت بدنی گرفتیم دیگه ما در کاتگوری بزرگسالان در هفت وزن دیگه بازیکن‌های برتر خود در ولایت بغلان به ده میزان به خاطر مسابقات ملی میبریم ان شاء الله ده میزان بله یعنی دقیقاً چند روز بعد 17-18 روز بعد ان شاء الله شما موفق باشین مامان سلامت باشین خیلی خوشحال شدم ممنونتون صحبت کردم بخیر باشین تشکر
اصلا پلوان اما اینجا پنچور گیری تا پیچی دیگی زرار بخواد میکنم خب وطنداره خوب و نازنین ادامه برنامه هست و قسمی که در تصاویر هم تماشا کردین و حتما با چهره جناب همچنان معلومات دارین که کی هستن یا هم آشنایی داره مربی صاحب که چند لحظه قبل در داخل میدان بودن و مسابقات مربی بودن و مسابقات نظر میدادن و اینکه کی برنده مسابقه میشه من میایم امارشان صحبت کرد میکنم سلام علیکم وقتتون بخیر سلام بر شما و بر شبکه‌ای که فعلا هست نامش خانم میفهم ما کسی از شبکه هست سلامت باشین تشکر از اینکه اینجا تشریف آوردیم اسم عبدالرازق است تخلص مظلومیار میگیم از باشنده ولسوالی کشیندی هستیم یک از مربوط ولایت بلخ میباشیم یک از ترینرهای ولایت بلخ میباشیم و مسابقه‌ای که فعلا اینجا ما برگزار کردیم یک مسابقه بزرگسالان تیم ملی ریاست جیدو هست و مظلوم جیار صاحب ازی بگوین که امروز این مسابقه که برگزار شده در سطح چند ولسوالی است؟ این مسابقاتی که فعلا برگزار شده تحت ریاست فدراسیون جیدوی ولایت بلخ که استاد عبدالواحد در رأسشان است با هماهنگی تربیت بدنی این 12 ناحیه خود شهر و همچنان 14 ولسوالی اینجا اشتراک کرده یعنی در کل 14 ولسوالی است؟ 14 ولسوالی و 12 ناحیه و تخمینی چقدر شرکت کننده اینجا شرکت کرده؟ تقریبا شاید در ما 200 یا 190 این قسم ورزشکار اشتراک کرده 200 یا هم 190 ورزشکار اشتراک کرده و مظلوم یار صاحب ازی بگوین که این مسابقات در چقدر وقت از 14 ولسوالی جمع‌آوری شد شرکت کننده و چگونه این مسابقه برگزار شد طبعا ورزشکارهایی که در ولسوالی‌ها و در نواحی که بودن که اونا در خود ترینری داشتن از طریق ریاست فدراسیون جیدو به اونا دستور داده شدن که شما باید در فلان زمانی که فعلا که 23 روز جمعه 23 سنبله هست که فعلا در اینجا حضور پیدا کردن در صبح ساعت 7 بجه و وزن کشی شدن بعد از 10 بجه مسابقه شروع شد بسیار خوب مظلوم یار صاحب شما که چند لحظه قبل داخل میدان بودین و مربی بودین نظرتان درباره شرکت کننده هایی که آمدن و مسابقه اجرا کردن چگونه است روحی شما روحی آنها را شما چگونه ارزیابی میکنید الحمدلله دقیقا و فعلا که یک امنیت خیلی خاصی داریم من شما و دیگه این ورزشکارا از هر ولسوالی و نواحی مختلف که یک بعض ولسوالی بسیار یک سهل عبور است در نسبت در ولایت بلخ اینا از اونجا تشریف آوردن به نظر ما خو خیلی علاقمندی زیاد نشان میدن یعنی که در آینده اینا کوشش میکنن از هر ولسوالی باید کسی منتخب در تیم ملی داشته باشن تا اینکه در خود پایتخت اشتراک بکنن بسیار خوب با نظر به مسابقات که شما دیدین به نظر شما کدام ولسوالی امکان داره مقام اول از آن خود کنه دقیقاً فعلا در ولسوالی ممتاز که هست ولسوالی کشیندی هست با جمعی خود مرکز است دیگه ولسوالی دیگه هم هست ولی این دو تا به نظر من خیلی ممتاز هستند فعلا در فاینال آمدن یعنی پهلوانای کشیندی مقام اول به احتمال زیاد از آن خواهد شد احتمال داره که مرکز بگیره خود شهر بگیره یا احتمال داره ولسوالی کشیندی بگیره ما هم همین دو تا در فاینال جواب پیدا میشه یعنی تا روز هم معلوم نیست دقیقاً مسابقات خوبتر پیش بره بسیار خوب مظلوم یار صاحب از تحایف و جوایز بگوین که امروز فدراسیون قرار است به کسی که مقام اول دوم سیم از آن خود کنه چی هدایایی بدن؟ البته در کسایی که وزن اول است مدال طلا داده میشه و بر علاوه که مدال طلا داده میشه به اینا عضو تیم ملی میشن اینا میرن در پایتخت اشتراک میکنن تیم عضو ملی میشن اونجا که اشتراک کردن اگر اونجا برنده شدن و جایزی که خیلی که بر از او ارزشمند است برای ورزشکاری است که خارج از کشور در مسابقه المپیک اشتراک میکنه که یک مسابقه سرنوشت ساز است بسیار خوب مظلوم یار صاحب شما سلامت باشین تشکر از که وقت کنم به ما خیر سلامت باشین تشکر از شما و شبکه و همراهی شما سلامت باشین تشکر تنداره خوب نازنین رسیدیم به آخر گزارش امروزی ما از مسابقات پهلوانی در سینا استادیوم
که بین 14 ولسوالی ولایت بلخ برگزار شده بود و ما هم صحبت کردیم با ورزشکارای ما که برنده شده بودن و همچنان معاون صاحب و مربی میدان که صحبتاشون در برنامه داشتیم و اونا هم نظرات خود بر ما و شما عزیزان ارائه کردن. خب رسیدیم به دقایق آخر برنامه و همه طور وطن‌دارای ما هستن که در برنامه هم تماشا میکنین، همگی اینا آمدن به خاطر تشویق همو شرکت کننده ها و پهلوانایی که برشان علاقه دارن، حتی از ولسوالی های دور اینا چند ساعت راه پیمودن تا که بیان ورزشکارا را تشویق کنند. امیدوار هستم که از برنامه ما لذت ببرین و در اخیر برنامه همچنان از شما میخواییم که تماشا کنین ویدیوهایی که بعداً حالا براتون نشر میکنیم از مسابقات و ای که کیها برنده شدن و چگونه مسابقات اینا پیش بردن. پس با ما باشید، با بقیه برنامه های بلخ ژورنال باشید و تمامی شما خوبان عزیزانه به خداوند پاک و بی همتا میسپارم. ایام بکامتان، خدا نگهدار. تشکر می کنم دوباره پر ترجمه این از سه تا داور عزیز. نفرهای بعدی کی هست؟ نفرهای بعدی یکش مولانا هست، یکی دیگه کس؟ سبحان الله پلوان با کمرگرد سفیر مولانا پلوان با کمرگرد و بیو از نو افتاد سیکیلو خود آماده بسازه. مهتو کشی می علاقونه و از نو افتاد سیکیلو خود آماده بسازه. بازم یه ضربه خطرناک قدرت اصلا بینیش خون کرد و ویلکن نیست. دوباره یه برگردون چی کار میکنه؟ بازم که میبینم تعداد جمعیت بیشتر و بیشتر در قول لحظه و لحظه زیاد میشه. از تمام تماشاگران خوش آمدید میگم. این بازی جذاب 14 ولسوالی بلخ رو تماشا میکنین. یه ضربه بازی وضعیتم خرابه. وقت قد که بگه جنب روز از ابو سانی های وقت رو چند دقشون بگه؟ دو دقشون رو دو دقار رو بنده بگه چی بگم استاد؟ تشکر میکنم از جناب قاری صاحب حسیز را باشیم این رسوال کشیدی قریه چلتی زیبا که میبینم تازگی و سفر رفته بودن به دوله که تازه تشریف آوردن. جهان سپاس خوش آمدید میگم، اما یاد شاهنر بزرگوار امروز که راه موتر نداری چند گزارش بگم؟ نه چند گزارش بگم؟ یک تا بگم. خب تا این نفرم بعضی رو باز من میخوانم. کی هست نفر؟ سبحان الله و مولان. سبحان الله پلوان با کمربند سفید، مولان پلوان با کمربند حامی. اصلا که میبینیم این دوتا گل چهره چه کار میکنه؟ سبحان ولد کی هست مگه استاد؟ سبحان ولد عبدالشکر با کمربند سفید. جان مستی پلوان عزیز این هم اینجا بود که کار خود اکم برنگ دست با کاغذی هم اگه نیست فرار کرد با تمام قدرت علی خامنه همه چک چک ماما اینا دو زاره شد بریم بله دو زاره سبر سبر چی بگم بارقای بالا بارقای بالا نان پدر حلال سینما حلال برکت بارقای بالا